لو في زینم کرده من چی الان تکلیف شفاف میکنم من چی تو نه زینت ببین اصلا زینه بس داره لا بابا نامکو بابا نام کردی اصلا شما تا مشخص کنید بابا نام کردی ببین من به تطبیق هیبت به سکینیتی میگم باز دوباره رفتی مثل که شما کلون دوباره نمیاد تو آقایش کردی چه صحبت بیا کل قدر تا نگیدی نفراستد ده نمیزشتی الان خیلی بارداره الان نگاه باردار خدیجه الان مثل گذشته نیست شرایط فرق داره خب باش عزیزم من اینو نوشتم که این کار از عمد اتفاق افتاده تو هم نگران نباش همینجا بنشین خب مواظب خودت باش خدا دختر نمیتونه صحبت کنه یه چیزا زیرم پشه بعدی نه نه میتونی نیو میگه خواست دیگه نخلو کنه زینه مامون میخواد دست بدم که بنوار بخدا نمیچش بنوار راسته بیا الان مدام براکام تبه خسارت دوم کلبم رامته اما خلاص نیترم هفته باور و من حق بکی تو هفته باور بکنم سلام علیکم بیا تا دو تو هشت فدی تو بیا مثل عمارات و عمق روم کلبه خدیجه نورنگی هیچ کندش هم قفله چون خونده کلبه تیمنه خدیجه نبرد میکنه فراسد اگه رندگی ایران ایران دوباره پیلیس برام کور فراسد برام کور ما تازه خواهم خدیجه خواهد بکشه ایگان اون روزی که ما یه حرفی زنده بود که اون خان شکا کنم وکیل بیانستم سو من تحقیق کنش نقطی نه من حرف چی نشد من زینت رو گوش بجرم خلاص استخدام میخوای بخاطر لاحظه میخوایم کردی فکر کنم که تو می مردمان خدیجه که میخوام شکایت کنم خبر خدیجه نه لازم حالی ممکنه وقتی ما من بیهوش میرم چطور با دقیقا وقتی من نیرنم چطور با وقت دقیقا من نیرنم آقا پاترمین خدیجه خواست میره بکشه محال ممکنه فراسد خدیجه بدون هماهنگی هیچ جانی رد یه کاری کرده میخوای بگی به ناصر نه فراسد میگم خواهش شکایت بگو سلام ایگو تازه خواهش شکایت بگیرم فتبا چه؟ شکایت سکنی چه داره تایمه شکایت؟ ایگو خدیجه کنه فراسد تایمه خدیجه؟ حتی کی با؟ باز دوباره رفتی مثل که شما کلون دوباره نمیاد تو آقایش کردیه چه صحبت کنی؟ بیا کل قدر تا نگیدی نفراستد ده نمیزشتی الان خدیجه بارداره الان نگاه باردار خدیجه الان مثل گذشته نیست شرایط فرق داره اصلا میخوام باز دوباره پلیس بیام میرامونی دوباره آبرو کوچه برای دوباره بگین سیتا آبرو به من چه تاسو اوره بریم هر روز آبرو زینتی راحتی روزی من مثلا مهونم نشستم من خود بگو ما خود زندگی تو زینت حتی روزی برادر ولی میخواستم یه مثلا آدواری کنی هی نمینی اصلا میخوام درون باز دوباره نمیکشی باز دوباره این خیلی برای پیچ زن دوم اصلا این باز داگیری اگر این خیلی دوباره برای استرار من زن دوم بیاری دوباره مثلا خدنا قالب پیش سیم و زن میگیری ما حال ممکنه فراسته یا برادر بینم خب آره هر کدوم گوش میجوری سیچه والا سیچه سیم بگه سیچه مگم بعد بگه آبرو بالا با هر چی روزای نیستش اگر همین خیلی گوش نگیره برادر من نیرم فراسته تا هر من اسلام بگه نیرم تا هر من اسلام نیرم فراسته با تکلام خب بگه تکلام فقط بگه خریده کنه هر کاری بگه انجام بده خریده نباشه کوره فراسته ما دونم تو نقشه دوری ولی تو هم بگه خریده بکنه هر کاری بگه است انجام میدم هر کاری بگه گفت انجام میدم فقط بگه کنه خریده منی خواهم کاسیم انجام درست برادر این نداد فراسته دقیقا پرس نکنی گفت خبر ندارم یه هزار برای تشناری کنی برادر فراسته باور نکنم حرف باور نکنم یه خواهی بیتر میکنم خب باور نکنی مثلا باید حرف نارم فقط زیبه دو خلیجه بسه داره است اون پاهنه زیر همیشه سخته خب بسکنم بگم من خواهش نارم خلیجه نه خلیجه بله مسموم چی بله خواست بکشه یه پرش هم میکنی و یه بنامنی فراسته بشینی خواهد بیتر میکنم نشینم خب من نشسته هم میکنم تیکی هرچی روز با خود زندگی تو زینه
دوباره نقش کشیدیم فراسته هنگو هر جای ممکن که بگیم اون جایشون میذارن نه اون چه با باهات صحبتش رو گوشم میجرفتی در گوشم میجرفتی یه زنده ای نسی حال باز بده من محل نمی بری فراسته برم کجا جایی برم بری میخوام تو میخوام بسونو حقیقت چیه؟ حقیقت چیه بیتنه؟ حقیقتی نیتیمو برادر هی حق هم بکن بده هرچی روز حقام تیتن چه داری تیمو؟ فراسته دیسه که اون میخواد بمونه هیچی چه چه دیسیمو؟ خواستت سمه بگه چی که تا فقط تو هیچی نیخوام خیلی نشون خلیزه نکنم هیچی نیخوام یه بار نه پوست خلیزه نمیم مکن من نه خبرش دارم نه حتیش دارم نه حتی میخواد بیام میونه هر بار رو برم بهتر شما ولی اگر خیلی ناراحت بشینید این خواهد میتونید بلی ها ولی بازا بعد اصلا خوبه بشیده اصلا خوبه بشید بازم خواستی دیتی بشین به نام دزده سیدی جام چیدن هرچی روزه فراسته ما قبل از همه اتفاقات با پلیس هماهنگ کردیم پلیس یاددار نیرو قرار بیا نیرو پلیس خواب بیاسید خبرداری همیشه با خون بگو این خلاصی بازجویی فراسته من اصلا خبر نمیم پلیس هم بیارم خبر نمیم بیارش پس من بلده پلیسی رو میخوام بخرم خب بیارش همه از این یک تیمه بید من خب راستی گم بیرون میکنم من اصلا خبر نمیم خدیزه بیبینه بس کن چی خواست بکشه بیدام چه رد سی اگر بیان سرمون عقلی گوشه با دو جرفتیم همون سمت رو بیل که خدیزه نزن زنده گیره نزن چه بسه بیاره نزن چه حق گوش بده محل ننهی اگر جرگه سرمون همون سمت دوم تا یه زنی بدونه راحت قشنگ ایسه بهترین زندگی نداشتی برام دستت من مریض کردی هر روز یه سر بزن فراسته بیزن گوگه سام را زنده اینه ده تیسم نیست خدیزه عملا خویسته کار شی باشه روسته تبه قسم نرفته تجیران نرفته رفته بوده نه من خبر ندارم معلوم دی من نیست مثلا یه جای نام میبره هر کاری که نمیتونم حرف بزنه باور کنم فراسته باور نکن هر کاری میخوام انجام بشه باور نکن من وقت تو دارم نتش چه مسا مریضه بنام خیلی تو داره چشه؟ نه چه مسا؟ مریضه پیغانی تو زرده تا من شبت باز اونا را تو شما فراسته ما بریم به جای دو؟ مرد مثل من قرصی نباشه بردوشم بیاده باشه دارو داشته بارم سره نه فرا بیاده تا قرصی بخره و اکیشو بری تو نمگاه دوریمش هنوش بیاده فیلم تو زیتون و میچردی یه خورده شخص نبو هرچی روزه بید دوره یه خورده بشی رسه قرصی بابش چه خواب میری؟ چه چی برای قرصی بابش؟ مثلا میشه بیاده باشه نه چیزه؟ کجا هرتونه؟ اصلا اونانی خواهد خیلی جرفت کنم مطمئنی او روز قرار چه؟
خلاص انا نمیگم چی خیلی فرار بره. بردیم شما رو تگویو اینو نداشت. یه سری ازش. Som det kommer. Det är då. حالت بهتره؟ اصلا تکلیف چونه؟ با چه کنم؟ نه خلاص من مطمئنم هیچ کدوم از این کار تصادفی نیست. محال ممکنه الان خریده یه هوبل کنه بره بعد دوباره به هیچ سراغ بسته برسه زینه دومم دوباره از گذشته. اصلا من خواسته هستم چه نخیزم. به نام هیچ خواسته چی نارو. من خبرم و خدیجه نارو دو من نپرس. به نامش که خدیجه نه. خدیجه هر سه روز هی فرار کنه یه زندگی موسیقی تو آبرو داریم هر سه روزه گوش بجی بنا یه جواب هستیم و اوسه خدیجه ره تا اصلا حواست بیاد تو هوشیار بی یا نبی نه من اصلا نیمش خب بچه من اصلا نیمش ره من فقط یه خورده او داوامو بمده بی حالو بیام در خدیجه سین نیرم فقط مسادو که خدیجه ره اوسه بچه هیچی هم نگو فقط های بوی میشه چه هیچی نگو حالا یادم اومد خدیجه هیچی چه بس آدم به هوش رو بی هی به میگو اگه نخواستم بیام میرو به نام به زور آورد میرو یه چه جایی بی دوباره برگشتم فکر فراسان هیچی نبر بکنه همین یه نچی گو واسه مسا گو گره من ده بیهوش رو بیام تا تو روز چه ختومه الان ده ویل که خدیجه نه به نام بیا گوش بجی بیا تا یه زینه بدون سیب بدمل بهتری زندگی ویل که خدیجه نه خدیجه هر چه روز های خدیجه نمی چیزی گوش نیجری بنا تو مثلا ساعت میخورده بیا بس راحت بکن خوشه بلش بیا مثلا خودت هم هیچی نخواه براسه ها بلش بیا بیا بس راحت بکنه آیا سوپ یه چی راست نیستیش دی ایلیف یه چی راست روسیش هر چه روز خلاص الان یعنی من 7 نگاه که ظرف زیره یعنی الان باور بکنم راستی کن اصلا کار ندارم فراسد بکن اصلا بیفته به نظرم این هیچ وقت نادار نیزم فراسد هنده بیتر من باید به پلیس جایی رو با پلیس بیا همین چی باید تیگرام باشی کن من راستی کن برم من درون نیکنم چیزی باور نیکنم اعتاری که پلیس بیا اینقدر پلیسی خوابم بخرم و میپرسه به این رد من میشه فرمان راحت میشه اصلا
تا چای دم کنه چای بخور. به زندگی و به نام و خدیجه و زندگی به نام هرچی روزه این دنیا رو بخوشی این دنیا رو در دنیا رو بخوری هرچی روز خدیجه نمی سام نارم با به نام باید پیام میدمش یه داده هی نیاسن میادن هی نه که خدیجه میدن سیت دارم بیم سکو فراسته سلام کو از وقتی که خدیجه رفته سکو سکو شما یورو تزیرو سکو اگه تو چرا هم رفته بفرمایید سلام خوبی حالت خوبه سلامتی سلام خانم خوبی سلامتی بعد گفتم چیز درست نیست چه صافت بیشو خجالتشی؟ این ما آبرو در تایی در همسایه چه حرفیه؟ دیگه چه فالا تو؟ حقته واسه حقته این کسی نمیشه خراب کنی خجالتشی؟ یعنی چی میگم بیا اینجا بشید با صحبت کنم اینجا بشین میگه چه کامرای خواب خیلی دیگه نه میگه کامرای خواب گیتی واسه بگه زینم کورنه ما بگه زینم کورنه بگه زینم کورنه واسه ما بگه زینم کورنه من چی الان تاکید شفاف میکنم من چی تو نه زینم تبی واسه زینم بس داره آقا بابا نامکو بابا نام کردی واسه شما تو مشخص کنید بابا نام کردی ببین من به تا تبی به تو کلیتی میگم آیا حسین کو چی حالا شما برو کار درست برو کار درست تو ما سیمو بگم من اول هونه میسیت کار تبی چی من بعد صحبت بس دلیل برو ما بریم یا بیا اینجا بشین اینا پلیس یادآور کنه واسه بعد گوش کن مجبور دی واسه مجبور میگی تو میگم من چی میخوام صحبت کنم خانم تمام کار تمام دولت پلیس یادآور کنه تا داری ما همسایه آبرو داریم خانم برو دیگه نه میخوام واسه من خواب کنم ناصر کارتینا بازو تو بگو چیشه مگه من نمیدونم ناصر بله من راجع کلام کردی و من گزارش بدم خب این خانم مادر منه خب مادر منه یک کلام با زندگی مشکل داشت با زندگی مشکل داشت بعدن ایگو چون فقط گوش بگیر ایگو چه زینه و بچه‌دار بیوبی به خاطر همین یو مانه به آواره که اون حالا گذشت ایسه نبگو ایسه حرف میزنی رفت سوال میگه چرا ناصر مونه بوی من خب به نقشه بو میسه فرود مونه مال کوری مونه مال خوبی حالا ماتنا ها مال خوبی مونه نه فرود رفت وقتی بعد اونه رو مال بوی زینه مال بوی زینه خب مونه بعد اون اصلا به چه نقش کردنه صاحب اون صاحب اونو میره ما داریم صحبت میکنیم بشین اینجا این قبلا با ما ذره بحث کردن خب اگه توش ما زینب بس با ما مطالعه کردن اینا برای زنده بسونی الان ده همه چه عوضو بی زیننده حامله بچه دار رو بی باز دوباره با ما ذره بحث زینم زینم ازنی که چی که بارها خاطر شکایت بکنن خم از جنون با میخوابره خیلی زرگون میخوابره نه نه گوش بیاد همش تو با بگو آب این حرفاش زد تو همین مونده همین مونده لیمان آبلم بعد این درخت لیمان آب چی دارم که نه بیهوشو میام ده خریده تیم نه راست خریده علی کار نیست همه نکنید تو هر روز یاسر کو بنشین حرفاتو زدی بزن زینه آب دارم هر چی میمونه آب بیهوشو میام یه دو حرکتی دارم که خریده فرار ولی من خبرش ندارم راست
راست سلام عمدن میخواست مشکل خانم با دوری زینه میخواست بتونه به نقطه حرف نیسته نگو تو زینه ایسه نیسته به چی برای دران درست میکنم به چی شما خوب راه مصطفی خب زینه چی مونه مسموم چه بیهوشم که بدم چه رم من هیچ مشکلی ندارم الان کجا الان دختر کجا من خب دارم میگم الان مشکلی چی کوله نه خب میگم نون تر شرده نه این خیلی هر رفتم تی احمد چه توی و اون تی دویش تی برقیس و هنی هم دارم اصلا خبری و خبری نیسته مدرنش داره الان کجا رفت خب دارم کنه روز که من رم سر آقای اپراتور هم نیری ما بیهوشم الان میگم مقصر اینه من مدرنش داری سلام چیزی مدرک چی به من نوری ایگم هر روز این خانم که مادرمه زینه من ازدی که باید راستی که حالا مدرک نداری خب زینه تا تیبی میام ها از زینه تا خیلی گوش زاده زندگی کن تیبی میام چه من حق دارم الان دستی به خانم بردارم میگیرم خانم اصلا من اصلا قسما دستشویی سیستم من دستی فقط توی به تو میخوام دادی بفهمید من قسم نیست زینه الان من بیهوشه او او چی داغم خردم شما از قبل معلوم نبید تو منش نیست من در بیهوشم اصلا خبر از زینه نارم هر روز یا نیده به کار مکنم زندگی مکنم هیا زینه مثلشی زینه مثلشی من زینه تیبی خب قبل داشتی ولی الان نه الان خبر ندارم برم من هیچی میخوام فقط بده زینم کنه ایران خیلی نه میدونی اصلا نه اصلا نه دروی که اصلا حرف باور نکن دروی که حرف باور نکن اصلا خودت تو حرف نباور کنی الان مدرک من کجا نداری بدونم الان من خودت تو حرف نباور کنی چی رو بیوش کرده اون طرف کجا اون طرف اتفاق دقیقا وقتی واسه که ما و آقای اپراتور ندیم من دنبال کارم من خیلی نیسته آقای محترم الان نمیتونی شکایت کنی اون طرف میشه بالا شکایت کنه خودش بالا همون دختره با خودش بالا شکایت اصلا خبر ندارم زینه یو من مقصر هر روز جیریده و نایمون زینم کوری نیستی من وای زینه بیام مهونم بیام خب اصلا میخوام نبگیرم بورم فقط بگه زینم کنه یه تره چی بره بور و تو دلیلی بره بور من تو چیرم ها آدم تی کشتم چی تو بره بور اصلا تو قدر چه چی پیلی تئوری مونه مون خزانه بچش بیرم ما می کارت چی چرتی آقایشم ولی آن دختر تو میاد نمیاد اون با خودش نون کنه من خود ما اصلا نخی چی داری ازش هیچی اصلا نون کنه اون خانم هر جا ممکنه برام گشتم اصلا نون کنه خب تو نانی من نبود خب بدونم بیاین امضا کنم اون طرف هم با خودش باشه شاید فعلا من این فرستاد نوشتم ببینم چی میشه سلام سوالی مشکلی هست خب دوره میرین اسم محصول خب با هم میرن شما بر باش حرف بزنید خودت باش حرف بزنید خب نه من این خان دوستان اصلا ولی فاصله میتی بیا این خبر میتی نگاه دختر خانم خوبی حالت خوبه ببینم این دختره کجاست دیدیش چه اتفاقی افتاد ندیدیش مثلا اصلا عزیزم اصلا و آقای پلیس نترس خب روزی که ما نیری بیریم چه اتفاقی خدیجه است دونی چه اتفاقی افتاد اون دختر اصلا دیدی کجا رفت بله حرف ده بله خوب نه حرف بزن خدیجه فرار کرد چطور بیاوشتن میدونی این بچه هم حتما دیدی چی داره واقعیت میگی خب مثلا مطمئنم این حرف خود فراست نارضایانش میگه چیزی که دیده تو سربت دخترش من دختر خانم بازجویی کنم هر چی این دیده من میگم برید بیرون نقشه شما دختر خانم حالت خوبه اون روزی که این دختر فرار کرد چی داد بهش چطور مسموم شد یعنی واقعا فرار کرد خودت دیدی کجا بود خب خدیجه یعنی فراسات مسموم کرد بعد فرار کرد موقعیتش کجا بود کجا افتاد کجا مسمومش کرد داخل خونه اینجا یعنی بیرون نه خب بعد یعنی دعوا کردن اختلاف داشتن همینجوری یهویی نه از عمد یعنی از قصد این کار انجام خودش آبی به فراست داد خب اون فراست بیش
بمیره به حساب ده خریده مفهومیش چه ده فراج. آها یعنی این اتفاق موقعی افتاد که با کمک اون دارو که به فراز کردم مسموم شده فرار کردم. خب باش عزیزم من اینو نوشتم که این کار از عمد اتفاق افتاده. تو هم نگران نباش همینجا بنشین. خب مواظب خودت باش. خدا آقای سنگور واقعیت داره پسر این دختر میگه. خب میگه خدیجه به چی سم داده به فراز. خب بنا سلام همه دروغ نیستم باید میشه نارم از زبون کلاس بگم که زینت کنه یه چیزا زینت کنه بعدی نه نه میتونی نیو میگه خواست دیگه رو کنه مانو خواهد دست برم که بنو بر بخدا نمیچش بنو بر دید برمته اما پلیس یاره سرمون این دختر بچه خدا میتونه دروغ بگه. اگه میتونه هر چیزی از چشم خودش دیدی داره یه اصلا با میگونه واسه برم خواسته که تا چه بخیر یا؟ بده حالا ما فعلا سرمتی داریم وقتی پلیس ها بگونه وقتی طرف این بنده خدا معصوم شد به چه دلیل خوب؟ الان ما اومد میمردم چی من قسم بی؟ ها؟ این اتفاق شده اون دختر ارزابده بعد امسال بشه بگی برش خشبات بگی وقتی زیرش نیسته خشبات بگی بده بده یه بار دست از زبون نداشته بود یه بار پشت کنه نکنه بگو قبلا اتفاق بالا بس تو هر رو باور نکنی اصلا سینه معنی کار نیسته نداری خب معنی نداری اون دختر بچه داره همه چیزو میگه خب این حقیقت داره میگه اگه دختر بچه هم تو دروغ بگه چیزی چی دیدی داره میگه خیلی میگم یعنی من اول سرم نمیگوش چه الان تو راه حل زن تو فقط به دست میخواد وقت امضا الان من فقط بود مثلا تو پیاش بکنم کنه بگردم هیچ اگه سرنخی داره به ما نشون بده ما میریم دنبالش آقا خودتون فعلا اون مثل قاتل میمونه وقتی من بگردم من باید خودم پیدا کنم سلام هیچ اصلا هر اتفاق خود شما فقط بگید کنه داخل بیمار بگید جناب سلام اصلا همون حرفش سلام لطفاً حقشه. بیمارستان دوست ببینید کوره باردار زینم باردار پلیسی مشکل داره لطفاً بره هر چیزی خواستن که باردار مهونش شیشه سی تو پراری کنی دستور داره چرا مثلا جناب سلام الان هر اتفاقی افتاده خب لطفاً ما فقط میخوام پیدا بکنم اگه امکان داره داخل آنتری دستور بنویسین که داخل جستجو بکنن بیمارستان در هر جای دیگه بسیج بکنن فقط پیداش بکنن باشه هیچ مشکلی نداره مثلا دست تو در نکنه حالا اگه سرنخی بود بهتون خبر میدم ولی این کارش خیلی بده وقت هم میشه دست در نکنه خدا شما یک با خود دعوا نکنید چرا دست در نکنه ولی این کار خوب نبی چی کار بچه شاید درست میشه هیچی برای چی کاری بیچردی؟ فراسته دارم میچشی؟ من ایده چقدر دقیقه فراسته نقشد من چقدر سیمی دقیقه نقشد همه راست بی در خود مقصدی خودم اصلا همه تی نهنگو سی خیلی بزنیزش برم خود تحصیل کاری و پلیسی نگرداری رو گیری تاتسو خودتون ثابت کنید ها؟ گفتی مزعله میرن؟ با خواست بخرم یا بازویی چی ببن؟ خود خدالت با بچشی با این کارت خب زینت نیمه پیمنه متاش داشتم زینت خاص منه بکشه بلام چرا حالا ما میمردم و ما این بچه سواد هم نبیه کارت خش زینش نیگم فقط همین سرمون برام دقیقه گویمو بردارم تو نبردی تو چردی خب تو این خوبی تی همه هیدزده و همه من از دایه که این حد میزنی یعنی تی خب ما تو بی تا اصلا کولی بی خلاص است سکر خیلی نخ ایجورام بعدش نم شکایت کنم وکیلی گرام سهم و تیستون زده همه آب رو بره تا مو حرف ایزنه حتی خیلی رو بدینه تا کسی نگم نسلی زلی حقی بی سیت پلیسی هایی سدزا خزاله همه چشی باید پای دم بزنی یا چی چه میبی
روسی نواسا böyle bir şey söyleyeyim. Ben hayatı peşlikini. Ben arada zemine asabi çirdi. خب بیا یه چای بخر. اصلا دیگه به ترسون. یعنی بعد ترس داشتم خلاص. اصلا رحم نوری است. سیزی به ترس داشت. من به ترس داری هم خود نبود. اصلا فکر نمی‌سیرم. نمی‌سیرم به دست نیاری. الان اصلا بس آقا. به هیچ کار نچه نمی‌دونم قصر دونی. نه تو فکر نوی خود بوی. من اصلا نویتی ندارم نه میخوام. و تو بخواد بیزن. سال بعد برم. بیا چای بخر می‌خرم رادم. بیاری بینم باش معصا